سلام، خوش اومدید. من شهاب مهرپرور هستم و شما در حال تماشای کانال یوتیوب زاویه‌نوس فارسی هستید. دور جامع نرم افزار پریمیر رو با هم ادامه میدیم. توی این ویدیو قصد دارم در رابطه با فید این و فید اوت توی صدا بیشتر صحبت کنم. خیلی وقتا ما لازم میشه که یک صدا رو از زیاد به کم و یا از کم به زیاد ببریم و این میتونه بسیار مفید باشه برای کسایی که توی این مسیر قدم برمی‌دارن. اگه کانال ما رو سابسکرایب نکردید سابسکرایب بفرمایید، دکمه نوتیفیکیشن هم فعال کن. اگر سوالی برات پیش اومده در قسمت کامنت برام بنویس. اگر ویدیوهامون رو دوست داری لطفا همین کار رو برام انجام بده. با من همراه باش. خب من به اول کار میام، فایل صدا رو انتخاب میکنم. در این قسمت همونجوری که میبینید افکت های کار وجود داره و ما میتونیم روی اون تنظیمات داشته باشیم و کنترلش بکنیم. اگر هم این پنل افکت برای شما باز نشده فقط کافیه که به قسمت ویندو تشریف بیارید و افکت کنترلز رو انتخاب بکنید. خب اینجا من یک لول دارم که همونجوری که میبینید آبی هم هست. فقط کافیه که من مثلا به ثانیه‌ای که بخوام برم، مثلا 1 ثانیه و 22 فریم شاید میتونه مناسب باشه براش، یه دونه کی فریم میزنم. میبینید که کی فریمش اینجا خورد و حالتش 0 هست. ما میتونیم در این قسمت ویو ها و کرو های اون رو با هم ببینیم. من برمیگردم به افکت کنترل و روی پیش‌فرضش که در این ثانیه هست همون 0 رو کی فریم میزنیم. برمیگردم به اول کار و -55 رو براش تایپ میکنم. یک عدد مناسب میتونه باشه برای اینکه ما یک فید این رو با هم داشته باشیم، یعنی که صدا از کم هست و به زیاد تبدیل میشه. ببینیم که به این صورت صدا کم هست و بعد از اون زیاد میشه. اگر بخوام میزان تایم طولانی تری اگر ما بخوایم زمان طولانی تری سپری بشه برای اینکه این فید صورت بگیره، فقط کافیه که فریم رو به این قسمت بیاریم. الان میبینیم که خیلی نرمتر و راحت‌تر شده. خب من در جایی که میخوام میرم، مثلا در این قسمت شاید بتونه مناسب باشه این تایم 13 ثانیه و 3 فریم. یه دونه کی فریم دیگه نیاز هست که بزنم که فیکس بشه همون 0 دسیبل در این قسمت، یعنی این مقدار زمان ما، این تایم و این محدوده زمانی کلا روی 0 دسیبل هست و من میخوام که در این قسمت هم دوباره -55 بشه و اینتر رو میزنم. میبینیم که کی فریمش هم خورده شده. خب من اگر که بخوام حتی تایم کار رو هم طولانی تر بکنم، فقط کافیه که این کی فریم ها رو حرکت کنیم و همین صورت ما موفق شدیم که یک فید این و فید اوت یه صدا ایجاد بکنیم. خب با هم کار رو میشنویم. همونطور که دیدید داره صدا کم میشه. من اگر که میزان اینها رو کمتر بکنم هم همونجور که گفتم تایم کم شدن صدا بیشتر طولانی میشه. این کمی مقدار رو کمتر میکنم که زودتر به نتیجه برسیم. همونطور که میبینید هرچه زمان کل کار رو هم کم میکنم، در این قسمت هم میبینیم که بینش فاصله بیشتر میشه، نشون میده که زمان کلی کار داره کمتر میشه. دوباره با هم ببینید، میبینید روند کندتری به زیاد شدنش فاصله است و اینجا رو بعد آهسته آهسته کم میشه. یک روش دیگه هم وجود داره که من میتونم اینها رو کامل پاک بکنم و به قسمت افکت بریم و آدیو ترانزیشنز. من میتونم که در قسمت audio transitions cross fade exponential fade رو به کار میتونیم اضافه بکنیم. به این صورت من اون رو درگش میکنم، تایمش رو هم حتی میشه افزایش داد. به همین صورت
افکت داره به کار اضافه میشه. در این قسمت هم ما میتونیم ادیت رو انجام بدیم، هر کاری که دوست داشته باشیم. و حتی اون رو میتونم کنترل C بزنم و کنترل V، میبینید کپی و پیست میشه و به راحتی میتونید به این صورت هم با افکت کار بکنید. همینطور که دیدید به دو روش مختلف ما به صورت کی فریم گذاری و همچنین استفاده از افکت های دیزالو موفق شدیم که با صدا کار بکنیم و صدا رو فید بکنیم. خیلی جای مختلف ما نیاز داره که با صدا کار بکنیم توی ویدیوهامون و میدونم که میتونه براتون خیلی مفید باشه این قضیه صدا. اگه این ویدیو برات مفید بوده لایکش کن، کانال سابسکرایب کن، دکمه نوتیفیکیشن هم فعال کن. اگه سوال در طول مسیر برات پیش اومده حتما در قسمت کامنت نظرت رو برام بنویس. در انتهای این ویدیو دو ویدیو بهت معرفی می‌کنم، دوست داشتی ببین. سپاس، خدا نگهدار.